تکرار و تکرار خرسندیت مبارک باد. میگم ای جوره جانی من جانانه مبارک باد. همراه و حیاتی تو هم خانه مبارک باد. گلغنچه خندان را از باغ به تو دادم، این جانی جوانت را جانانه مبارک باد. واقعا هم از من پرسیدن که دریا زن است یا مرد. گفتم این چه سوالی است؟ دریا نام دختر است. آیا توجه کردید وقتی به بالا نگاه میکنید آسمان، خورشید، ستاره، ناهید، زهره، ماهتاب، باران با نام خانم هاست. به دریا نگاه میکنیم مروارید، صدف، موج، پری به نام زنان است. به باغچه نگاه میکنی لاله، یاسمن، یاس، نیلوفر به نام زنان است. به دل کوه نگاه میکنی طلا، سیمین، زرین، الماس، یاقوت به نام خانم هاست. واقعا هم به تن نگاه میکنی جان، نفس، گیسو، تناز، ماهرو به نام زنان است. از همه بالاتر این چه عقوبت و حکمت است که دنیا نیز به نام زنان است. بله بله، همه چی به نام زن است. چی گفتی؟ دریا، ماه، همه چی به نام زن. همه مردکا رو همه فکر کردم که به نام مردکا چی باشه بغیر از سنگک و سنگ و آهن و تور و تیشه دیگه اگه میشه مردکا در نیست. درست خیلی کردی خانمی زیبون، درست. همه چی به نام زن و مادر هست. یک قرصه که بلند داری مادر رو میزنیم جوان پهلوانو. شما مردها ستون خاندان هستین. میگن که 100 زدن سوزنگر یک زدن آهنگر. ما زنها مثل سوزنگر هستیم، شما مردها مثل آهنگر هستین. انا نه خرسان شدیم. خیریت کم ترک نامی مردکا رو میگی